امشب در 24 واشنگتن خواهان متوقف شدن تولید اورانیوم 60% در ایران شده. اتحادیه اروپا هم میگه افزایش فعالیت هسته ایران کاربرد صلح‌آمیز نداره. کناره‌گیری نیکی هیلی از نامزدی حزب جمهوری‌خواه برای انتخابات ریاست جمهوری. بایدن و ترامپ از حامیان هیلی خواستن به کارزار اونها بپیوندن. عدم مشارکت رئیس جمهوری پیشین ایران در انتخابات. محمد خاتمی میگه با خیل ناراضیان همراه شده و رأی نداده تا به کسی دروغ نگفته باشه. و افشاگری تازه سازمان عدالت برای ایران در مورد سرکوب اعتراضات. جمهوری اسلامی از یگانهای مخصوص استفاده کرده. از واشنگتن دی سی این 24 است و فرداد فرحزاد. این یک خبر فوری است. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. برنامه رو با خبری فوری شروع می‌کنیم. دقایق پیش بعد از حمله حوثی‌ها به یک کشتی باری، رسانه‌های وابسته به حوثی‌ها از حملات هوایی آمریکا و بریتانیا به غرب یمن خبر میدن. ساعتی قبل سخنگوی شبه نظامیان حوثی گفته که حوثی‌ها به یک کشتی باری متعلق به یونان به نام ترو کانفیدنس در خلیج عدن حمله کردند. سفارت بریتانیا هم در صنعا گفته 2 خدمه این کشتی که با پرچم باربادوس در 90 کیلومتری بندر عدن در حرکت بودند کشته شدند. برگردیم به خبر اول برنامه. ایالات متحده آمریکا، اتحادیه اروپا و روسیه در نشست شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی گفتن افزایش فعالیت هسته ایران کاربرد صلح‌آمیز نداره. نماینده آمریکا در نشست خواهان توقف برنامه هسته ایران شده. بیانیه آمریکا در این نشست با اظهار نگرانی عمیق از فعالیت‌های هسته ایران میگه اقدامات تهران در تضاد با رفتار دیگر کشورهای غیر هسته‌ای عضو معاهده NPT و ایران باید تمام و نه بخشی از ذخیره اورانیوم 60% رو کاهش بده و تمام تولید اورانیوم غنی شده تا 60% رو به طور کامل متوقف کنه. بیانیه گفته سطح همکاری‌های جمهوری اسلامی با آژانس غیر قابل قبوله و در صورتی که این همکاری به طور چشمگیری بهبود پیدا نکنه، شورای حکام باید برای اقدامات بیشتر آماده باشه. همکارم احمد صمدی از وین با ماست با جزئیات بیشتر. احمد. فرداد، بالاخره امروز نشست شورای حکام برگزار شد و خب امروز برنامه هسته ایران رو ذیل قطعنامه 2231 شورای امنیت سازمان ملل و همچنین تعهدات برجامی ایران مورد بررسی قرار دادن و معلوم بود که نگرانی‌های آقای گروسی که در گزارشش اومده بود و ما در این 1-2 روز گذشته بهش بارها اشاره کردیم میتونست که مورد توجه قرار بگیره و مهمترین بحث هم موضوع غنیسازی 60% اورانیوم هستش در ایران که حالا ایالات متحده تاکید داره که نه تنها باید چرخه تولید اورانیوم 60% متوقف بشه، بلکه باید اون اورانیومی که در اختیار داره، اون الان اعلام شده که 121 کیلو و نیم هستش، اون رو هم باید یعنی از بین ببره. منظور این هستش که به هر حال اون رو باید رقیق سازی بکنه دیگه، یا اینکه به هر حال از ایران خارج بکنن. نکته‌ای که در بیانیه ایالات متحده وجود داره این هستش که خب کشوری مثل ایران که عضو NPT هست اما کشور هسته‌ای محسوب نمیشه، داشتن این مقدار اورانیوم 60% توجیه غیر نظامی معتبر نداره. هرچند که مقامات جمهوری اسلامی پیش از این اعلام کرده بودن که اورانیوم 60% رو برای این میخوان که در واقع برای تولید سوخت موتورهای کشتی‌های هسته‌ای میخوان استفاده بکنن که اصلا به نظر یک شوخی میاد، چرا که فقط 3-4 کشور در دنیا این تکنولوژی رو دارن و حتی کشوری مثل روسیه هم در واقع فکر می‌کنم این فناوری رو نداره و صحبت از این یه خورده میتونه که تعجب برانگیز باشه و بر همین اساس هم کشورهای عضو در شورای حکام معتقدن که داشتن این مقدار سوخت و اصلا تولید سوخت 60% با توجه به اینکه ایران پیش از این هم پنهانکاری کرده بود و حتی بدون اطلاع آژانس تونسته بود که بیش از 83% هم در واقع غنیسازی بکنه، این نگران کننده هستش. مسئله بعدی هم برمیگرده به موضوع سانتریفیوژهایی که ایران در اختیار خودش داره. الان در گزارشی که آقای گروسی به اعضای آژانس ارائه کرده فکر کنم حدود 14600 تا ایران سانتریفیوژ داره که از این تعداد بیش از 8000 تاش از سانتریفیوژهای پیشرفته هستن. بر اساس برجام، چون بر اساس برجام بررسی میشه، ایران نمیتونسته که از سانتریفیوژهای پیشرفته خودش تا 15 سال بعد از برجام استفاده بکنه و فقط میتونست از اون سانتریفیوژهای IR1 که نسل اول هست استفاده بکنه. الان نه تنها از این سانتریفیوژها داره، الان
الان استفاده میشه و اونها میچرخند و غنیسازی میکنن، بلکه حالا آژانس اعلام میکنه که ما اصلا نمیدونیم چه تعدادی الان ایران تولید کرده یا تولید میکنه، چرا که دوربین هایی که آژانس در تاسیسات تولید این سانتریفیوژ ها قرار داده بود در واقع حافظه‌اش در اختیار آژانس نیست و جمهوری اسلامی اونها در اختیار آژانس قرار نمیده و این یکی دیگه از نگرانی ها هستش که معلوم نیست چه تعداد داره، برای اینکه اگر این تعداد سانتریفیوژ یه دفعه بخواین که غنیسازی در سطح بالاتر رو هم انجام بدن که دیگه این واقعا کنترل از دست خارج میشه و به همین علت هم کشورهای اروپایی هم روسیه امروز اعلام میکنه که اوضاع داره از کنترل خارج میشه و این یکی از نگرانی‌های مهم هست. مضاف بر این که خب همچنان مسئله بازرسان آژانس به قوت خودش باقی هست. کشورهای اروپایی و ایالات متحده تاکید دارن که باید این بازرسان برگردن و مسئله بعدی هم موضوع در واقع همکاری آژانس جمهوری اسلامی با آژانس هستش که خب ایالات متحده و هم اروپا تاکید دارن که اگر جمهوری اسلامی با آژانس همکاری نکنه اون موقع در واقع شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی باید اقدامات لازم رو انجام بده بدون ذکر اینکه اون اقدامات مناسب چه خواهد بود. ممنونم از تو همکارم احمد صمدی از وین با ما. همطور که احمد هم اشاره کرد نگرانی‌های گسترده‌ای وجود داره، نه فقط بین طرف‌های غربی از جمله اروپایی‌ها و آمریکایی‌ها، حتی میخائیل اولیانوف نماینده روسیه هم امروز در گفتگو با BBC فارسی ابراز نگرانی کرده و گفته ما از روند کلی برنامه هسته ایران نگران هستیم. فرشته پزشک کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن به ما پیوسته. خانم پزشک، به نظرتون این چقدر میتونه مقدمه‌ای باشه برای یک قطعنامه احتمالی در شورای حکام علیه ایران؟ مطمئن نیستم، حداقل بر اساس اون چیزی که آقای اولیانوف توی صحبتش با BBC گفته ادامهش رو وقتی نگاه میکنیم باز داره تقصیر رو گردن ایالات متحده و خروج آمریکا از برجام میندازه و من مطمئن نیستم که الان اگر قرار باشه اتفاقی بیفته روسیه همراهی بکنه، به دلیلی که به هر حال با توجه به جنگ اوکراین فکر میکنم که شاید در این لحظه اونقدر حساسیت براش نداشته باشه. شورای حکام رو میفرمایید یا در شورای امنیت رو؟ هر دوی اینها، یعنی حتی اگر قرار باشه که یعنی اعتراض رو فکر می‌کنم مراتب اعتراضش رو قرار باشه که بگه به این دلیل میخوام بگم ولی آخه شورای حکام یه ذره فنی‌تره در مرحله اول، نه؟ درسته، ولی نکته که میخواستم بگم اینه که اینطور نیست که روسیه کنار ایران وایسته. یعنی ما میدونیم که حتی این گفتگوهای آخری هم که در مورد برجام انجام شد به نظر میاد اون جایی گفتگوها از دست رفت که روسیه تغییر کرد نظرش و جنگ اوکراین صورت گرفت. بنابراین اینطور نیستش که روسیه قراره کنار ایران وایسته یا همپیمان ایران باشه یا جلوگیری بکنه یا حتی از نظر حمایتی اگر که قرار باشه آژانس بیانیه بده خیلی اعتنایی بهش نکنه. ولی مسئله اینجاست که اگر که الان روسیه داره اشاره میکنه که مشکل آمریکاست، به این فکر میکنم برمیگرده که کماکان داره به جمهوری اسلامی سیگنال میده که ما همراه شما هستیم. از این وضعیت ممکنه ناراضی باشیم ولی در حال حاضر اونقدر برای خودمون تهدید نمیدونیم این رو که بخوایم در مقابلتون باشیم. کما اینکه سالهای گذشته بودیم، کما اینکه سنگ اندازی کردیم برای برگشت برجام یا زمانی که جریان‌های دوران آقای اوباما بود همراه با آمریکا در سازمان ملل شورای امنیت تحریم‌ها رأی دادیم و به قطعنامه‌ها رأی دادیم. من فکر می‌کنم به روی حرفای آقای اولیانوف خیلی نمیشه اعتنایی کرد. در واقع نکته‌ای که می‌خوام بگم اینه. البته اگه منصف باشیم خود آمریکایی‌ها هم به نظر نمیاد خیلی علاقه و ذائقه‌ای داشته باشن برای فشار حداکثری دست کم الان، چون در گزارش‌ها بوده دیگه از جمله رویترز که معتبرم هست، حرف از این بود که اروپایی‌ها حاضر بودن یک قطعنامه جدی‌تر در شورای حکام صادر بکنن، ولی آمریکا به خصوص اونطوری که رویترز میگه به خاطر اینکه در سال انتخابات هستن دنبال دردسر جدید نیستن. همینطور دنبال دردسر جدید نیستن، نگران سریع شدن جنگ اسرائیل و حماس، بیشتر شدنش در خاورمیانه هستن. هنوز مرز با لبنان پرتنشه. میدونیم که صحبت از حمله به رفح هستش، حملات حوثی‌ها در جریانه و سال انتخابات و باز همون استراتژی کلان آمریکا که
تمرکز بکنه روی چین و روسیه و به نظر نمیاد که خیلی علاقه داشته باشن. یه مسئله دیگه هم هست، شما در نظر بگیرین که این سازوکار جهانی که میتونه ایران رو مسئول نگه داره و بتونه یک سری از این چارچوبا رو اعمال بکنه روی ایران از دست رفته است. یعنی شما وقتی که از 5 تا کشوری که حق وتو دارن در شورای امنیت و میتونن اعمال فشار بکنن، 2 تا از این کشورها مشکلات جدی با آمریکا و اروپا دارن و حاضر نیستن همکاری بکنن، چطور میخوان یک کشور رو مسئول نگه دارین که خطر خیلی جدی برای اون 2 کشور به حساب نمیاد؟ یعنی خطری که غرب و آمریکا و اروپایی ها در مورد ایران حس میکنن، خطرش هم اندازه نیست اون حس تهدید با چین و روسیه. به همین دلیل خیلی مکانیزم اجرای اعمال هیچ نوع قانون بین‌المللی اعلام وجود نداره جز اینکه قرار باشه راه حل نظامی، چه حالا از نظر حملات سایبری، حملات محدود و از این قبیله که خب اون هم الان خیلی علاقه بهش نیست. هم مسئله انتخابات، هم مسئله میگن استراتژی کلانتر آمریکا برای اینکه بتونه خاورمیانه رو کنترل بکنه و اونقدر درگیر درش نباشه. ممنونم از شما. فرشته پزشک، کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن با ما. رسانه‌های ایران گزارش دادند که دادگاه حقوقی روابط بین‌الملل شعبه 55 تهران حکم توقیف و تخلیه محموله نفتی آمریکایی یک کشتی را صادر کرده که پیشتر در خلیج فارس متوقف شده بود. این دادگاه به دنبال شکایت وکیل بیماران پروانه‌ای دستور توقیف و تخلیه کشتی ادوانتج سویت رو صادر کرده. خبرگزاری فارس و میزان وابسته به سپاه پاسداران و قوه قضاییه جمهوری اسلامی ارزش این محموله نفتی رو بیش از 50 میلیون دلار اعلام کردند. علت شکایت بیماران پروانه‌ای هم تحریم‌های کشورهای غربی و به ویژه آمریکا عنوان شده. همکارم مرضی حسینی از وزارت خارجه آمریکا با ماست. مرضی، آیا آمریکایی‌ها واکنشی داشتن تا به حال به این موضوع؟ بله، همین لحظه در کنفرانس مطبوعاتی که در وزارت خارجه برگزار شد واکنش آمریکا رو داشتیم. اما قبل از اینکه من برسم به صحبت‌های متیو میلر، اجازه بده در خصوص پیشینه این کشتی یک مقدار توضیحات بدم، چون با در نظر داشتیم که ما بارها این خبر رو در طول یک سال گذشته در همین برنامه 24 کاور کردیم. چرا که اساساً توقیف این کشتی برمیگرده به خبری که رویترز در اردیبهشت امسال منتشر کرد و توقیف کشتی سوئز راجان که بار نفت جمهوری اسلامی رو حمل می‌کرد توسط آمریکا در تابستان گذشته که این بار این کشتی در سواحل تگزاس در حال تخلیه بود. ما در برنامه 24 گزارشش رو داشتیم و خود آرش هم رفت پوشش خبری نزدیک داد. اساساً توقیف این کشتی واکنشی هست طبق گفته‌ها و تحلیل‌هایی که وجود داره به در واقع توقیفی که توسط آمریکا در کشتی سوئز راجان شد. حالا بنا به این گزارش گفته میشه قرار هست بار این کشتی آمریکایی که متعلق به یک شرکتی به نام شورن هست به زودی در سواحل عمان تخلیه بشه و این مسئله در واقع واکنش دولت ایالات متحده آمریکا را هم داشت. من در کنفرانس مطبوعاتی دقایق پیشتر از متیو میلر واکنش آمریکا در این مورد پرسیدم که در ادامه با هم ببینیم. دولت ایران باید بلافاصله نفتکش ادوانتج سویت رو که توقیف کرده آزاد کنه. ایران در سالهای اخیر به صورت غیرقانونی تعدادی از شناورهای تجاری که در حال عبور از خلیج فارس بودن رو توقیف کرده. ادامه مزاحمت ایران برای کشتی‌ها و نقض حقوق و آزادی‌های ناوبری در آبراهای حیاتی این منطقه تهدیدی برای امنیت دریانوردی، ثبات منطقه‌ای و اقتصاد جهانی محسوب میشه. فرداد، اینو به اجازه بده بهش اشاره کنم. بخشی از صحبت‌ها که در این ویدیو نبود این بود که اگرچه طبق حکمی که در توسط دادگاه ایران منتشر شده علت این توقیف تحریم‌های دولت آمریکا بر در واقع واردات دارو در ایران عنوان شده، اما متیو میلر در این مورد هم واکنش نشون داد و تاکید کرد ما بارها اعلام کردیم که تحریم‌های ما شامل کمک‌های مردمی، یعنی مسائل مثل غذا، مثل آب و دارو نمیشه و این مسئله نه اینکه فقط تحریم‌های ما شامل ایران چنین استثنایی شاملش باشه. به طور کلی قوانین تحریم‌های ایالات متحده هیچ نوع تحریمی رو بر زمینه دارو و مواد غذایی اولیه به طور مشخص نمی‌کنه. این رو هم اشاره بکنم که همونطور که متیو میلر هم در ساتش گفت این اقدام حکومت ایران بارها پیش از این هم تقویت شده. حتی پیش از این نیروی دریایی آمریکا گزارش داده این اولین بار نیست که حکومت ایران کشتی‌ها رو توقیف می‌کنه. گزارش شده حداقل 5 کشتی اخیراً توقیف شده و گفته شمار زیادی از خدمه این کشتی‌ها هم توسط حکومت ایران در حال حاضر در داخل ایران گروگان گرفته شدن و این مسئله در واقع به طور کلی منجر به واکنش‌های گسترده شده، چنانچه در این ویدیو هم دیدیم. ممنونم از تو. همکارم مرضی حسینی از وزارت خارجه آمریکا با ما. نیکی هیلی رقیب ترامپ در انتخابات درون حزبی جمهوری خواهان به کارزارش پایان داد. فرماندار سابق کارولینای جنوبی
با پایان دادن به رقابت یک سالش نامزدی حزب جمهوریخواه رو عملاً به دونالد ترامپ واگذار میکنه. نیکی هیلی با دومین پیروزی هم نتونست فاصلش رو با ترامپ کم کنه. خانم هیلی در حالی که حملاتش رو علیه ترامپ در چند هفته گذشته افزایش داده بود، اما در حال از دست دادن حمایت سرمایه‌گذاران بود. بیشتر از یک سال پیش کمپینم را برای ریاست جمهوری راه اندازی کردم. وقتی کارم رو شروع کردم گفتم که این کارزار ریشه در عشق من به کشورمون داره. هفته پیش مادرم که یک مهاجر نسل اول بود به دخترش برای ریاست جمهوری رأی داد. فقط در آمریکا. من قدردان همه حمایت هایی هستم که از سراسر کشور بزرگمون دریافت کردم. اما حالا وقتش رسیده که کارزار رو متوقف کنم. اعلام کرده بودم که هدفم شنیده شدن صدای آمریکایی است. من این کار را کردم. پشیمون نیستم. گرچه دیگه نامزد نیستم، اما از صدام برای اهداف دیگه‌ای که بهشون اعتقاد دارم استفاده می‌کنم. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا با ماست و همینطور شاهین سمیعی کارشناس مسائل آمریکا و امنیت ملی اینجا در استودیو. با آرش شروع میکنم. دیگه تا آخرین نفس واقعا خانم هیلی مبارزه کرد، ولی فکر میکنم نه نفسی باقی ماند نه پولی. درسته و هیچ کس هم در حزب جمهوری خواه به ایشون خورده نمیگیرد که تا حالا ادامه داده است. همه تبریک میگویند به خانم نیکی هیلی. یادمون نره 13 کاندیدا بودند، 12 تاشون مردانی بودند که بیشترشون سابقه سیاسیشون خیلی بیشتر از خانم هیلی بود و یکی که اونها رو از میدان به در کرد. در نهایت در سایه ترامپ بودن هم شاید برای خانم هیلی موفقیت بزرگی باشد. اسمش رو تونست به عنوان اولین زنی که در تاریخ حزب جمهوری خواه توانست از پرایمری رو از آن خودش بکند ثبت کرد. البته خب با این وجود اینکه در قرن 21 هستیم توقع داریم واقعا وقتی اسم یک حزب میآید اینکه بالاخره حزبی مثل جمهوری خواهان توانسته باشد حداقل یک زن به عنوان لیدر تا حالا معرفی بکند، اما فعلا تا حالا که نبوده است. خانم هیلی تونست خیلی از توقعات مختلف در مورد حزب جمهوری خواه رو، مخصوصا اون بخش محافظه کاری که دنباله‌روی خانواده جورج بوش هستن، خانواده جورج بوش پدر و پسر و بقیه، خانم نیکی هیلی خیلی خوب تونست نمایندگی کنه اون بخشی از جمهوری خواهانا که جمهوری خواهان جورج بوش بهش میگویند. شاید خیلی بهتر از خیلی آدمای دیگه، حتی جب بوش پسر کوچکتر که سعی کرد جای پدر و برادر بزرگترش بگذاره و همین آقای ترامپ کاملا ایشون رو در عرض یکی دو دیبیت، در یکی دو مناظره کاملا از میدان به در کرد. با این حال در مورد خانم هیلی میبینین ایشون هنوز آقای ترامپ رو حمایت نکرده. در سخنرانی خودش بخشای اشاره کرد خیلی کوتاه بود، بزرگمنشانه بود، خیلی باهوش طراحی شده بود. یک تیکه از زندگی شخصی خودش داشت، گفتی مادرش به عنوان نسل اولی از تاریخچه زندگی خودش گفت. بخشی از تاریخچه سیاسی جهان نقل قول کرد از مارگارت تاچر، اولین نخست وزیر زن انگلستان، که میگفت راه خودت رو پیدا کن به جای اینکه بخوای دنبال روی مردم باشی. و بعد کنایه‌ای بود در برابر افرادی که میگویند باید هرچه سریعتر خانم هیلی حمایت خودش رو اعلام بکند از دونالد ترامپ. حقیقت این است که بخشی از جمهوری خواهان، بخش کوچک ولی بخش پر سر و صدایی از جمهوری خواهان به هیچ وجه حاضر نشدن به دونالد ترامپ رأی بدهند. میتواند در انتخابات اصلی، در انتخابات ماه نوامبر نقطه پاشنه آشیل آقای ترامپ باشد. بخشی از جمهوری خواهان میگویند به هیچ وجه حاضر نیستن به ایشون رأی بدهند و خانم هیلی هم در سخنرانی خودش اشاره کرد که آقای ترامپ وقتش هست که اعتماد مردم رو به دست بیاورد، سعی کند برای اینکه به اون بخش جمهوری خواهان رو که با ایشون مخالفن یا میگویند که دونالد ترامپ نمیتواند هیچ گونه ایشون رو، در واقع آقای ترامپ نمیتواند اون بخشی از جمهوری خواهان رو در واقع نمایندگی کنند. خانم هیلی گفت آقای ترامپ وقت دارد تا انتخابات نوامبر که این طرز تفکر رو برگرداند. یه تیکه کوچیک هم من صحبت کنم راجع به بخش دموکرات‌ها اگه اجازه داشته باشم. در مورد آقای بایدن، خب روز سه‌شنبه بزرگ انتخابات پرایمری برای دموکرات‌ها هم بود. آقای بایدن خب در بیشتر ایالت‌ها با اختلاف زیادی تونست موفق شه. آقای دین فلیپس که ایشون رو به چالش کشیده بود، حتی بعضی وقتها از خانم مری ویلیامسون که از انتخابات کنار هم کشیده بود رأیش پایین‌تر بود. با این حال در چند تا از ایالت آقای بایدن هم به شدت به مشکل برخورد کرد، مخصوصا در ایالت‌هایی که ایشون تنها فرد روی برگه رأی بود ولی تعداد افرادی که رأی داده بودند که انتخابی نداریم یا به هیچ کدوم از کاندیداها رأی نمیدهیم
10 12 13% بود. در ایالت‌هایی که میتونن سرنوشت ساز باشن 10-12% دموکرات‌ها میگویند ما به حزب وفاداریم ولی این کاندیدا رو نمیخواهیم. این خیلی خبر بدی هست برای کارزار انتخاباتی آقای بایدن. با اینکه از کاخ سفید بپرسید میگویند اینها همه نظرسنجی هایی است که تا ماه نوامبر تغییر میکنه، اما کارشناسان میگویند هر دو کاندیدا مشکل عمده‌ای دارن با بخش‌هایی از رای دهندگان حزب خودشون. ممنونم از تو. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا با ما. همطور که گفتم شاهین سهمیه کارشناس امنیت ملی هم اینجا با ماست. آرش اشاره کوتاهی کرد به اون بخشی از جمهوری خواهان که میگویند never ترامپ یا هرگز به ترامپ رای نخواهند داد. چقدر فکر میکنید که با کنار رفتن خانم هیلی الان که دیگه نامزد دومی وجود نداره آقای ترامپ میتونه بعضی دست کم از این هرگز ترامپی ها رو به خود جلب بکنه؟ با درود به شما مردم عزیز ایران. ببینید کار دشواری هست برای اینکه آقای ترامپ به صورت شخصیتی علاقمندی نداره که بره درخواست رأی بکنه یا درخواست جلب توجه بکنه. ایشون همیشه از این نقطه نظر آمده جلو که من یک فرد بسیار خوب و محبوبی هستم و مردم به طرف من گرایش پیدا میکنن، نه اینکه من برم درخواست بکنم. خانم هیلی هم در سخنرانی خروجشون از کارزار انتخاباتی این رو به واقعیت اشاره کردن بهش که گفتن علیرغم اینکه من به آقای ترامپ تبریک میگم اما ایشون بایستی برای به دست آوردن آراء جمهوری خواهان تلاش بکنه. یعنی در حقیقت داشت میگفتش که شما هنوز این آراء رو به دست نیاوردید و این 20-30% که به خانم هیلی رأی دادن اگر اینها بخوان یا در خونه بمونن یا بدتر از حزب مخالف حمایت بکنن کار رو برای آقای ترامپ بسیار دشوار میکنن. اینو من میفهمیدم اگر خانم هیلی مثلا 4 تا ایالت دیروز میبرد، یعنی یه دونه ورمانت رو در جیب داشت و یه دونه همین واشنگتن دی سی رو که خیلی جای تعجب نداره، چقدر این اون رو در موقعیت قرار میده که چنین نطقی برای آقای ترامپ بکنه؟ ببینید ایشون به خاطر اینکه الان اون نماینده های کنوانسیون، اون دلگیت ها رو در دست داره و در اولین کسی بود که وارد کارزار انتخابات ریاست جمهوری شد و آخرین کسی است که خارج میشه، برای خودش یک وجهه‌ای در میان جمهوری خواهان خریده. الان ایشون داره از اون خرج میکنه، از اون وجهه داره خرج میکنه و داره به آقای ترامپ یادآوری میکنه که شما سرانجام کار ممکنه برای رد شدن از خط پیروزی به من نیاز داشته باشید. پس برای خودش داره یک جایگاهی در حزب جمهوری خواه ایجاد میکنه، اما حزب جمهوری خواه اون حزب جمهوری خواهی نیست که حتی ما سال گذشته ای که کارزار انتخاباتی مقدماتی ریاست جمهوری آغاز شد دیدیم. حزب جمهوری خواه حتی رئیسش هم داره عوض میشه. یک فردی که بسیار طرفدار آقای ترامپ هست داره میاد، به احتمال خیلی زیاد عروس آقای ترامپ هم معاون ریاست حزب خواهد بود. پس میبینیم که خانم هیلی علیرغم تلاشی که میکنه بیشتر تمرکز خانم هیلی روی افراد متمولی است که از کارزار انتخاباتی ایشون حمایت میکردن و امروز بعد از خروج از ایشون آمدن اعلام کردند که ما به طرفدارای خانم هیلی توصیه میکنیم از آقای بایدن در نوامبر حمایت بکنن. از خیلی جنبه ها این انتخابات درون حزبی جمهوری خواهان غیر متعارف بودی که خانم هیلی تا اینجا هم پیش آمد. خب برای خیلی‌ها تعجب برانگیز بود، به خصوص با شکستی که در نیو همشایر و آیووا و کارولینای جنوبی که هر دو اونجا بودیم متوجه او شد. چه بود به نظرتون در پس ذهن خانم هیلی که تا اینجا ادامه داد؟ من فکر میکنم ایشون 2 تا عامل مهم داشت. یک، اون افراد متمولی که تا یک هفته گذشته از ایشون حمایت بی‌شائبه‌ای داشتن و اونها بودن که به ایشون این قوت قلب رو میدادن که پول داری، پس برو جلو و اقداماتت رو بدون ترس اعلام بکن. و نکته دیگر این بود که خانم هیلی میدونست که به عنوان بهترین آلترناتیو برای ترامپ خودش رو به مردم معرفی کرده. نه زیاد به ترامپ خورده گرفته، نه زیاد به ترامپ توپیده، اما در عین حال یک
کنتراستی بین خودش و ترامپ و بایدن درست کرده و به مردم یک واقع بینی رو ارائه کرد. حالا البته ایشون و ضمناً من فکر نمی کنم که کارزار انتخاباتی که نام نیکی هیلی توش باشه الان تمام شده باشه. حتی اگر الان نه 4 سال دیگه من فکر میکنم ایشون برمیگرده روی صحنه سیاسی. ممنونم از شما. شاهین سمیعی، کارشناس امنیت ملی، اینجا در استودیو با ما. سازمان عفو بین‌الملل با انتشار گزارشی کارزار خشونتبار جمهوری اسلامی برای وادار کردن زنان در ایران به رعایت حجاب اجباری رو مستند کرده. این سازمان حقوق بشری گزارشش رو با جمع‌آوری روایت‌های 46 شهروند تهیه کرده. آزار رانندگان زن بدون حجاب اجباری و توقیف خودرو، رفتار توهین‌آمیز و سرباز زدن از ارائه خدمات عمومی و بازداشت، تهدید، احکام زندان و جریمه نقدی از جمله اقدامات جمهوری اسلامی که در این گزارش برای مقابله با نافرمانی مدنی زنان ایرانی علیه حجاب اجباری ثبت شده. بر اساس این گزارش دست کم 1 نفر از 46 شاهدی که موارد آزار رو به عفو بین‌الملل گزارش کردند از تهدیدشون به مرگ از سوی بازجو یا قاضی و 1 نفر دیگه از تهدید به تجاوز جنسی روایت کردند. رها بحرینی، حقوقدان و پژوهشگر عفو بین‌الملل در امور ایران از لندن با ماست. خانم بحرینی، بیشتر به ما بگین در این گزارش و چه نکاتی در اون بیشتر شما رو تکان داد؟ با سلام به شما و همه بینندگان عزیز. گزارشی که عفو بین‌الملل منتشر کرده تصویری دردناک رو و ترسناک رو از زندگی روزمره زنان و کودکان دختر در ایران نشون میده که با اقدامات امنیتی و پلیسی مقامات جمهوری اسلامی ایران به شدت روبرو شدن. تمام ابعاد زندگیشون تحت کنترل. از لحظه‌ای که پا بیرون از خونه میگذارن در اضطراب این هستن که یا در محیط مترو، فرودگاه، فروشگاه، از بانک، از دسترسی به خدمات محروم بشن به خاطر اینکه بی‌حجاب هستن یا به گفته مقامات و مسئولان حجاب مناسب ندارن، یا اگر در خودروهاشون هستن پیامک دریافت بکنن و بعدتر هم تماس‌های تهدیدآمیز از پلیس امنیت اخلاقی بگیرن که باید به پلیس امنیت اخلاقی رجوع بکنن برای تحویل خودروشون. و یک چیز دیگه که در گزارش مفصلا مستند شده، ایست‌های فله‌ای خودروهای زنان توسط پلیس راهنمایی رانندگی که الان بخش بزرگی از کار روزمره‌اش آزار و تعقیب زنان بسیاری که ما با اونها مصاحبه کردیم روایات دردناک خودشون رو از تعقیب و گریزها و توقیف‌های ناگهانی ارائه دادن و اینکه نیروهایی که اونها رو متوقف می‌کردن هیچ گونه اهمیتی نمیدادن که در اون لحظه زنان در چه شرایطی هستن. زنانی که در حال بردن عزیزانشون به بیمارستان بودن، یا در بدن خودشون بخیه بوده، یا در حال اسباب کشی بودن، یا در مسافرت در یک شهر دیگه بودن و ماشینشون اونجا توقیف میشه و بعدتر باید با یک هزینه به شهر خودشون برگردن و برای ترخیص ماشین دوباره به اون شهر برن. تمام اینها نشون میده که مقامات به دنبال ایجاد یک فضای رعب و وحشت و اختلال شدید در زندگی روزمره زنان هستن تا حجاب اجباری رو بر اونها تحمیل کنن. و اتفاقا برخی از زنان خودشون به مقامات وقتی میگفتن که مثلا کار مهمی دارن و اگر اشکالی نداره خودرو رو حتی فردا خودشون تحویل بدن، ماموران میگفتن که نه، هدف ما دقیقاً همینه که اونقدر اختلال در زندگی شما ایجاد بکنیم که این اراده مقاومت رو در مقابل حجاب اجباری در زنان در هم بشکنیم. ممنونم از شما. رها بحرینی، حقوقدان و پژوهشگر عفو بین‌الملل در امور ایران از لندن با ما. سازمان عدالت برای ایران میگه جمهوری اسلامی برای سرکوب اعتراضات زن زندگی آزادی از یگانه‌های ویژه مخصوص رویارویی کشتن جنگجویان مسلح استفاده کرده. در این گزارش 20 واحد نظامی و 526 فرد افشا شده که در جریان سرکوب این اعتراضات مرتکب جنایت علیه بشریت شدند. 20 واحد نظامی افشا شده در این گزارش به عنوان زیرمجموعه‌های سپاه پاسداران بسیج و نیروی انتظامی فعالیت می‌کنند. در گزارش این سازمان آمده که یگانه‌های رزمی سرکوبگر معترضان رو در زمره پیکارجو دسته‌بندی کرده. بر اساس این گزارش این نیروها مجهز به سلاح‌های سبک و نیمه سنگین بودند و اختیار کشتن، آزار و ارعاب معترضان رو داشتند. همکارم شاهد علوی از واشنگتن با ماست. بیشتر به ما بگو در مورد این گزارش. فرداد، گزارش قابل توجهیه. اول از این لحاظ که ما میدونیم در واقع 2 روز دیگه، یعنی روز جمعه 8 مارس همزمان با روز جهانی زن، هیئت اقلیت سازمان ملل در واقع یافته‌هاش رو، گزارش نهاییش رو ارائه میده
و پالین حقوق بشر امیدوارن مثل همین گزارش و گزارش‌های دیگه عفو الملل و سازمان‌های دیگر حقوق بشری فعال در حوزه ایران، هیئت حقیقتیاب هم به عنوان یک در واقع مأموریت جهانی که سازمان ملل انتخاب کرده به همین یافته برسه. جنایت علیه بشریت اعلام کردنش تو این گزارش بسیار مهمه، چون عملاً یک جرمی هست که بررسی متهمان ارتکاب این جرم در حوزه در واقع اصل صلاحیت رسیدگی جهانی قرار میگیره. یعنی هر کسی که متهم باشه به دست داشتن در جنایت علیه بشریت، نه ارتکاب جرمش مشمول مرور زمان میشه و نمیتونه بر اساس اینکه حوزه ارتکاب جرم یک کشور دیگه است خودش رو از مجازات معصوم بدونه در جاهایی که حکومت‌های دموکراتیک هستن و دستگاه قضاییشون خودشون رو ملزم میدونن با استفاده از این اصل صلاحیت جهانی رسیدگی بهش بکنن. از این لحاظ این بسیار مهمه. نکته‌ای که این گزارش به درستی برجسته که به نظر من مقدماتی هست که در واقع حکومت رو به این نقطه رسونده که علیه شهروندان کشور خودش، علیه مردمش مرتکب جنایت علیه بشریت بشه. همون زمان در گزارش هست، من دارم به اون موارد اشاره میکنم، همون زمان مقامات گفتن که اون چه داره رخ میده یک جنگه. اونها ازش به عنوان جنگ ترکیبی اسم بردن. محمد باقری رئیس وقت ستاد کل نیروهای مسلح گفت این جنگ و از همه نیروهای نظامی تحت فرمان ستاد کل که میشه سپاه، ارتش، نیروی انتظامی، پلیس، نیروهای امنیتی خواست که در واقع با تمام قدرت سرکوب بکنن کسانی رو که اینها محارب و به یک معنا پیکارجو میخوندن. منتها اینها حتی مشاهدات این گزارش، شواهدی که قبلا ما داشتیم در ویدیوها و البته داده های این گزارش نشون میده که جمهوری اسلامی حتی در جنگی که آگاهانه اعلام کرد علیه شهروندان معترض خودش، قواعد در واقع جنگ منصفانه را رعایت نکرده. یعنی در جنگ یک طرف میگه دشمن یا باید کشته بشه یا اسیر و بی اثر بشه دیگه، و اسیر رو نمیکشن، شکنجه نمیکنن، این قوانین جنگه. جمهوری اسلامی این رو هم رعایت نکرد. ویدیوهای بسیار زیادی ما دیدیم که کسانی رو که در موقعیت حمله، تهاجم نبودن و عملا تسلیم شده بودن، یعنی راهی نداشتن، راه گریزی هم نداشتن، مأمورین از فاصله نزدیک 1 متری بهشون شلیک کردن با تفنگ‌های ساچمه‌ای و این در مواردی باعث مرگ شد. مواردی با باتوم به شدت به سر و کله این در واقع معترضین می‌زدن و همینها هم باعث ضربه مغزی و مرگ شده. ویدیوهاش مفصل منتشر شده، یعنی اینها ادعاهایی که راستی آزمایی شده به این ترتیب، و نتیجه همین هم شد که در جنگی که حکومت میگفت این یک جنگ ترکیبی هست، 551 نفر دست کم جان باخته شناسایی شد، دست کم 68 نفرشون کودک بودن. برای همین بود که عملا جمهوری اسلامی تو این گزارش هست که در چندین شهر تک‌تیرانداز مستقر کرده. دست کم 5 نفر رو هنگام فیلم برداری در اعتراضات، در حالی که دخیل در اعتراضات نبودن، صرفا ناظر بودن، هدف گلوله مستقیم قرار داده و جانشون رو گرفته که ما ویدیوهای 2-3 نفرشون رو داریم که در اون لحظه شلیک میشه و دوربین از دستشون میفته، گوشی از دستشون میفته. برای همین بوده که در دست کم اونطور که گزارش میگه در دست کم 18 شهر در 10 استان از سلاح‌های جنگی نیمه سنگین استفاده شده. یعنی جمهوری اسلامی در جریان سرکوب اعتراضات با برنامه‌ریزی آگاهانه، با تجهیز نیروهای نظامیش، با فرستادن یگانه‌های رزمیش که اساساً کارشون رزمه، حالا این رزم چه در مرزها برای دشمن خارجی باشه، چه اعزام به کشورهایی مثل سوریه و لبنان و یمن و جاهای دیگه برای مداخلت منطقه جمهوری اسلامی، از اون نیروها استفاده کرد برای سرکوب مردم معترضی که دستشون خالی بود. در موارد بسیار معدودی ممکنه سنگ دستشون بوده باشه که اونم ما هیچ ویدیویی دست کم من ندیدم، یا مثلا سطح زباله آتش زدن یا شعار میدن. برای اینا سلاح جنگی نیمه سنگین مستقر کردن، تک‌تیرانداز مستقر کردن. برای همینه که باز در این گزارش مستند شده بر اساس ویدیوهایی که موجود، همش در واقع راستی آزمایی شده، که به ساختمان‌ها 68 مورد به ساختمان‌ها تیراندازی کردن، در 20 چند مورد تیراندازی کور کردن. یعنی انگار مثلا در فیلم‌ها هست یک تفنگشو میگیره این ورور شلیک میکنه بدون اینکه هدف مشخصی وجود داشته باشه، با یک تهدید. این گزارش نه راستی آزمایی کرده، اومده مشخص کرده اسامی عاملان رو، آمران رو و شیوه‌های سرکوب رو، و بعد از اون اومده نشون داده
الگویی که در 98 بوده الان تکرار شده. بر اساس این الگوها میگه که این روند اون چی که رخ داده بر اساس حقوق بین‌الملل که در موردش هم یک فصل مفصل در گزارش هست، این در واقع به معنای جنایت علیه بشریت هست و اظهار امیدواری کرده که گزارش هم به در واقع هیئت تحویل داده. هیئت سازمان هم با اون گزارش در واقع یک سال گذشته رو ما میدونیم با صدها نفر صحبت کردن، به همین برسن و در نهایت کشورها این مکانیزم مستقل راستی آزمایی رو نگه دارن، بر اساس صلاحیت جهانی مرتکبان رو پاسخگو بکنن و عملاً مجازات حقوق بشری به شکلی باشه که جمهوری اسلامی نتونه بهش ادامه بده. ممنونم از تو شاهد علوی، همکارم از واشنگتن. رسانه‌های سوئدی گزارش دادن دیوان عالی این کشور فرجام‌خواهی حمید نوری رو رد کرده. بر این اساس حکم حبس ابد نوری به دلیل دست داشتن در اعدام زندانیان سیاسی دهه 60 تایید شده. پیش از این دادگاه تجدید نظر سوئد هم در اواخر آذر ماه پیش حکم حبس ابد نوری رو تایید کرده بود. حمید نوری دادیار سابق قوه قضاییه جمهوری اسلامی آبان ماه سال 98 به اتهام مشارکت در اعدام‌های گسترده زندانیان سیاسی در سال 67 در فرودگاه استکهلم بازداشت شد. همکارم مهران عباسیان از استکهلم با ماست. مهران، آیا این به معنی پایان پرونده آقای نوری هست یا هنوز هم نور و امیدی برای او هست؟ خب فرداد، امروز دیوان عالی کشور سوئد اعلام کرد که فرجام‌خواهی در واقع رد کرده و حالا حکم حبس ابد برای حمید نوری قطعیه. خب خانواده حمید نوری، وکلای حمید نوری گفتن این رو به دادگاه حقوق بشر قضایی اروپا خواهند کشید، اما در سوئد دیگه این رأی قطعی شده و امروز در واقع بزرگترین پرونده جنایی سوئد آخرین برگ او اضافه شد و اونم رد فرجام‌خواهی بود. خب تو اشاره کردی 28 آذر ماه دادگاه استیناف رأی دادگاه بدوی رو تایید کرد و حکم حبس ابد رو تایید کرد. بعد از اون آقای بودستروم وکیل حمید نوری به این اشاره داشت که 11 دلیل رو برای دیوان عالی کشور ارسال کرده و به اونها ارائه داده و خودش خوشبین 2 تا از این دلیل ها مورد پذیرش قرار بگیره و پرونده در دیوان عالی سوئد به جریان بیفته. اما هر 11 دلیلی که آقای بودستروم آورده بود رد شد و اصلا در دیوان عالی در واقع این پرونده رسیدگی نشد و امروز این رأی دادگاه در واقع بدوی قطعی شد و حمید نوری به خاطر 3 در واقع جنایت جنگی، قتل و شکنجه به حبس ابد در سوئد محکوم شده. خب رسانه‌های سوئدی به این پرداختن که این رأی در واقع سندیت میده به اعدام‌های تابستان 67 و از کسانی که در دادگاه نام برده شده مانند ابراهیم رئیسی، اونها مجرمن و خب به راحتی کسانی که از اونها شکایت کنن میتونن در واقع شکایتشون رو ارجاع بدن به دادگاه حمید نوری و به این پرونده که خب اسامی زیادی از مقامات قضایی ایران داخل اون هست که مهمترینش ابراهیم رئیسی که در حال حاضر رئیس جمهور ایرانه. خب مجید نوری هم در حساب ایکس خودش به این اشاره داشت که گله کرد از سوئد که چند وقت به او ویزا نمیدن و یک مورد خیلی مهم گفت که فکر کنم برای در واقع خوراک رسانه‌های داخلی او اشاره به وکلای تسخیری داشت. گویا وکیل‌های حمید نوری تسخیری بودن. این کاملا میشه گفت ادعای دروغیه، چون حمید نوری از روز دستگیریش 3 بار وکلای خودش رو عوض کرده. بعد از دادگاه بدوی آقای بودستروم به عنوان وکیل در واقع گرفتن که آقای بودستروم 6 سال وزیر دادگستری بوده در کشور سوئد و حالا هم در حال حاضر هم وکیل حمید نوری است، اما وکیلی نیست که در واقع تسخیری باشه، وکیلی که خود خانواده حمید نوری یا شاید سفارت جمهوری اسلامی ایران در سوئد او رو برای حمید نوری در واقع به عنوان وکیل گرفته باشه که هزینه‌ها و دستمزدهای میلیونی هم مطمئناً برای او در نظر گرفته شده. رسانه‌های سوئدی به یک نکته دیگه هم اشاره کردن، به دستگیری یوهان فلودرس، دیپلمات اروپا که شهروند سوئد هست، در ایران دستگیر شده. او رو گروگانی برای مبادله با حمید نوری دونستن. خیلی هم از کارشناسا بر این معتقد هستن که حالا دیگه حمید نوری از سیستم قضایی خارج شده و در زندان‌های دولت سوئد هست. این امکان مبادله برای حمید نوری با هر شهروند سوئدی در ایران امکانش یک مقدار نسبت به قبلا بیشتر میشه. ممنونم از تو. همکارم مهران عباسیان از استکهلم سوئد با ما.
محمد خاتمی رئیس جمهوری پیشین ایران گفته این بار تصمیم گرفته همراه خیل ناراضیان رأی نده. او رأی ندادنش رو اقدامی آگاهانه و صادقانه توصیف کرده و گفته رأی نداده تا به کسی دروغ نگفته باشه. خاتمی گفته در این دور از انتخابات تصمیم گرفته اگر نمیتونه کاری برای مردم انجام بده دست کم با مردم ناراضی همراه بشه. او با اشاره به اینکه حاکمیت طبیعی ترین خواستهای مردم رو برآورده نمیکنه گفته اکثریت ملت از وضع موجود و سامان و سازمان راه بردن جامعه ناراضی و همین امید به آینده رو کم میکنه. این اظهارات خاتمی حاشیه‌های هم ایجاد کرده. در آخرین اظهار نظر رضا پناهیان فرزند علیرضا پناهیان گفته این آقا حرام علنی مرتکب شده و باید توبه کنه. به گفته پناهیان دیگه نمیشه پشت سر محمد خاتمی نماز خوند. مهدی مهدوی آزاد روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از بن با ماست. آقای مهدوی آزاد، یک ضرب المثلی در انگلیسی هست میگن خیلی کم و خیلی دیر. چقدر این به نظرتون میشه نسبتش داد به اقدام الان خاتمی؟ من فکر کنم با شما موافق هستم. یعنی به مجموعه شرایطی که نگاه بکنید هم کم هست به نسبت واکنش مردم، هم کمی دیر هست، هم توجیهی که ارائه شده. باز یعنی شما توجیهات آقای خاتمی رو ببینید، نمیگه من می‌خواستم اعتراض کنم به حکومت بفهمونم، میگه من می‌خواستم اعتماد تضعیف شده به مردم رو، من اعتماد تضعیف شده مردم به اصلاح طلبان رو ترمیم کنم. اون نکته دیگه، دو تا نکته دیگه هم هست. یکی مسئله اجتماع، در واقع تصمیمات اجتماعی، فعالیت‌های سیاسی، اونم با حکومت اینچنینی که تحت فشاره، این یک روند خطی دائما ثابت رو طی نمی‌کنه. بنابراین معادلات میتونه هر لحظه عوض بشه. یک. دو، این حرکت آقای خاتمی ببینید جزئی از یک در واقع فرایند تغییر پارادایم سیاسی، گفتمان سیاسی نوع اصلاح طلب و از این زاویه حائز اهمیت. از این زاویه اگر نگاه بکنید اون موقع شما میتونید ببینید که نه اتفاق دیگه‌ای داره میفته. مطلع هستید. ببینید کسانی مثلا آقای میرحسین موسوی و بخش از این جریان، اینها خیلی صریح گفتن که دیگه ما دنبال اجرای قانون اساسی یا اصلاح نیستیم، دنبال قانون اساسی جدیدیم و عبور از نظام جمهوری اسلامی. بیانیه خیلی روشن میرحسین موسوی بهمن پارسال و 1400 که روشن میگه عبور از نظام جمهوری اسلامی. چهره‌های شاخص این جریان مثلا شما بهاره هدایت، خانم نرگس محمدی رو نگاه کنید، خیلی روشن. خانم بهاره هدایت خیلی روشن میگه اصلاحات دیگه فایده نداره، تمام شد، راهی جز انقلاب و رفتن جمهوری اسلامی قابل تصور نیست. خانم نرگس محمدی هم همین رو میگه. یه بخشی از روحانیون هم مثلا شما نامه خیلی معروف و عجیب سید محمد موسوی خوینا، پدر معنوی این طیف رو در نظر بگیرید، تیر ماه 1999 حدود 3 سال پیش، که اون نامش ایشون خیلی روشن به خامنه‌ای، خطاب به خامنه‌ای هم می‌نویسه و میگه تو مسئول اوضاع کشوری و تلویح هم میگه که این روند قرار در واقع براندازی حکومت میانجامه. اگه اینجوریه خب ما به مشیت خدا راضی هستیم. با طعنه و تلویح اینو می‌نویسه. آقای خاتمی در واقع یکی از آخرین سنگرهایی بود که همچنان اصرار داشت که ما دنبال انتخابات و اینجور چیزا هستیم. موقعی که پارسال آقای میرحسین موسوی اون بیانیه رو نوشت، گفت دیگه آقا هست فایده نداره و ما دوباره در واقع باید جمهوری اسلامی عوض بشه، عملا پیوست به طیف سرنگونی طلب. نیروهای نزدیک به آقای خاتمی و احزابشون یه بیانیه‌های مختلفی دادن، یه مصاحبه مفصلی کردن و گفتن ما به سمت از جمله شورای ملی که توسط بهزاد رووی مدیریت میشه نامه نوشتن، گفتن ما بین این دورهای میرحسین موسوی و آقای خاتمی رفتیم سمت خاتمی، یعنی همون انتخابات، و نیروهای میانی اصلاح طلب اون طیف فرصت طلب‌هاش اصلا حمله کردن، گفتن میرحسین موسوی گناه انجام داده، نمیدونم قانون اساسی عدول کرده، ضد اسلام، ضد نظام و غیره. الان راستش رو بخواد دیگه داره شرایطشون عوض میشه. نیروهای فرصت طلب طیف اصلاح طلب الان بیشتر از قبل منزوی خواهند شد، دیگه کم کم نمیتونن بهونه پیدا کنن. اونها تو هر شرایطی میگفتن آقا بیاید تمکین بکنیم، چون مدیریت داشتن میکردن، زندگی اقتصادی خودشون، قلمرو اقتصادی خودشون داشتن، از اون نظر تحت فشار قرار میگیرن و فضایی که گشوده میشه دیگه فضای غیر قابل برگشته. بنابراین از این زاویه این اقدام آقای خاتمی رو هرچند سعی میکنه همچنان خطکشی بکنه، همچنان خودش رو فاصله گذاشته با نیروهای سرنگونی طلب، اما این اقدام آقای خاتمی بخواد و نخواد در واقع یک گام جدید هست از نزدیک شدن نیروهای سیاسی منتقد ایرانی به هم، در واقع نیروهایی که معروف هستن به طیف اصلاحات و نیروهایی که مصمم ایستادن در مورد تغییر نظام سیاسی حرف میزنن. چقدر فکر میکنید که حالا با اقدامات این چنینی هر چقدر هم که به قول هر دوی ما دیر و کم باشه، ولی شاید اصلاح طلبان شانس این رو داشته باشن، به خصوص با توجه به اینکه به نظر میاد اپوزیسیون در خارج از کشور هم ضعفایی نشون دادن که در طولانی مدت بتونن دوباره خودشون رو زنده بکنن، یک نسخه جدیدی از خودشون ارائه بدن؟
ببین من اول عرضم گفتم مسئله اجتماعی مسئله خیلی پیچیده، یه مسئله خطی نیست. اینجوری نیستش که انگار شما میخواید از تهران برید شیراز تو اون جاده میرید هر اتفاقی هم بیفته واسه شیراز بعد تو اون مسیر برید. شاید عوض میشه با بالا گرفتن. ما الان میدونیم با این مجلس با این لجبازی علی خامنه ای سال بعد همین موقع به یقین تقریبا میشه پیش بینی کرد اوضاع اقتصادی خیلی بدتر خواهد بود، فشار اجتماعی سنگین‌تر، اینترنت محدودتر، بازداشت‌ها سنگین‌تر، جامعه تحت فشار. در یک لحظه ممکنه یهو انقلاب بکنه، در یک لحظه ممکنه یه راه دیگه به ذهنش برسه. برای به سادگی نمیشه با قطعیت حرف زد. منتها چند تا چیز رو میتونیم بپذیریم. یک، نیروهای آنچه که گفتیم نیروهای مخالف جمهوری اسلامی، ببین اینها در واقع بینشون مشکل هست. الان بخشی از این طیف هستن میگن اگر ما نباشیم، اساسا بخشی از این طیف هستن مثل نیروهای اصولگرا دارن به همه حمله میکنن و آدم نمیدونه اینا نفوذ دستگاه اطلاعاتی جمهوری اسلامی است، خودشونن. حقیقت شما نمیتونید بفهمید. بخشی از همین به اصطلاح اپوزیسیون هستن که اساسا طرف جمهوری اسلامی هستن، بیشتر مثلا بخشی از چپ ها، نیروهای چپ اصلا این بیشتر اونور هستن. این یه مشکل هست در خارج کشور که برای کسی نیستش. در داخل کشور هم تک صداهایی هستن، منتها محدودیت ها و مشکلات خودشون رو دارن. از یک طرف موقعی که شما به داستان نگاه بکنید راستش رو بخواید اینکه دوباره جامعه برگرده سراغ ایده اصلاحات کمی سخته، کمی چون اساسا ایده براندازی یک تحول اجتماعی است و موقعی شکل میگیره که ایده اصلاحات در قلب مردم به شکست رسیده باشه. منتها خب اگه قرار باشه اوضاع همینطوری بیانجامه ممکنه هر چیزی عوض بشه. یادتون نره که همون بخش‌های رادیکالی که در 25 سال پیش شعارهای اصلاحات مدنی و سوال بسیار بسیار سطح بالایی میدادن، اینا 7 سال پیش در انتخابات خبرگان رفتن به در واقع به عاملان قطع زنجیره‌ای به بعضی‌هاشون در انتخابات خبرگان رأی دادن به بهانه اینکه 3 نفر در تهران حذف کنن. نمیگم دروغگو بودن، نمیگم قصد بدی داشتن. محدودیت‌های سیاسی و بازی سیاسی بعد در کنار بازی سیاسی حکومت اونها رو رسوند به اون نقطه‌ای که مجبور شدن تو اون نقطه همچین بازی کردن، بازی اشتباه به نظر من. بنابراین واقعیت نیستش که اگر نیروی سیاسی ملی ظهور نکنه، اگر قرار باشه نیروهای مخالف همچنان در توهم باشن که تنهایی با 8000 نفر 10000 نفر با دو تا توییتر میتونن یه ساختار متصلب متعصب نفتی ایدئولوژیک رو که 5 تا کشور نیرو داره عوض بکنن و اگر جامعه همچنان تحت فشار باشه، اگر ایرانی‌ها همچنان در حال کوچ باشن، اگر شرایط اینطوری عوض بشه، خب هر چیزی ممکن هست و قابل پیش بینی هست. ممنونم از شما. مهدی مهدوی آزاد، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از بن آلمان. در پی نگرانی‌ها از وخامت بحران انسانی در غزه، اورسولا فوندرلاین در رئیس کمیسیون اروپا به منظور یافتن راهی برای تسریع در روند کمک‌رسانی هفته جاری به قبرس سفر می‌کند. سخنگوی او ابراز امیدواری کرده که استفاده از قبرس به عنوان کریدوری برای ارسال کمک‌ها به غزه بسیار زود محقق بشه. در همین حال به تازگی گروه تحقیق سازمان ملل تجاوز و خشونت جنسی به زنان و دختران اسرائیلی در حمله حماس به این کشور را تایید کرده. بسیاری از گروگان‌های زنی که در ماه نوامبر آزاد شدن هم گفتند که زنان گروگان در غزه توسط حماس مورد تجاوز و آزار جنسی قرار می‌گیرند. افتید شاپیرا برمن، روانکاو اسرائیلی که شهرت جهانی داره، یکی از اولین روانشناسان بالینیه که برخی از گروگان‌های زن آزاد شده از زندان‌های حماس رو تحت درمان قرار داده. همکارم امید حبیبی در همین باره گفتگویی کرده با او. اول از همه باید بگم به تعداد کمی از گروگان‌هایی که آزاد شدن تجاوز شده، اما خیلی از اونا توسط حماس مورد انواع آزارهای جنسی قرار گرفتن. ما میدونیم که بعضی از گروگان‌هایی که الان توی غزه هستن مورد آزار جنسی قرار گرفتن. اونا یا در حین اینکه حماس اونا رو دزدیده مورد آزار جنسی قرار گرفتن یا بعدش وقتی اسیر شدن. ما از وضعیت اونا اطلاع دقیقی نداریم و نمیدونیم که آیا هنوز هم مورد این آزارها قرار دارن یا نه. کاملا مشخصه کسانی که حالا آزاد میشن وضعیت روانی به مراتب بدتری از کسانی دارن که در ماه نوامبر آزاد شدن. به باور من تمام زنانی که اسیر شدن به نوعی مورد آزار جنسی قرار گرفتن. با اینکه یک تفاوت ظریف بین سوء استفاده فیزیکی و سوء استفاده جنسی وجود داره، ولی همه اونا در معرض آزار جنسی بودن. من خودم فقط با چند نفر که مورد تجاوز جنسی وحشیانه قرار گرفته بودن روبرو شدم که تحت درمان قرار دارن. بر اساس مصاحبه‌ای که با کسانی که آزاد شدن انجام دادم، اونا نه تنها روایت قربانیان از تجاوز
تجاوز به خودشون رو شنیده بودن، بلکه شاهد تجاوز جنسی هم بودن. درسته که تجاوز و آثار جنسی اثرات روانی زیادی روی گروگان‌ها میذاره، ولی حماس انواع شکنجه‌های روانی و جسمی دیگه هم علیه گروگان‌ها انجام داده، مثل 2 بچه‌ای که توی نوامبر آزاد شدن و گفتن هر روز مورد ضرب و شتم قرار می‌گرفتن. من مطمئنم که تجاوز و آزار جنسی که مهاجمان حماس علیه زنان انجام دادن هم یه جور انتقام گرفتنه، هم به خاطر دیدگاه پلید و عقب مونده اونها بر ضد زنان که تصور می‌کنن باید زنان در جایگاهی برای کامیابی مردها قرار داشته باشن، چون در دید اونا با چنین چهره شیطانی و جنایت‌هایی که انجام دادن، زنها هم باید سرکوب و مقید بشن، هم مورد تحقیر قرار بگیرن. مصاحبه پروفسور رشا پیروبرمن بود، روانکاو اسرائیلی، با همکارم امید حبیبی نیا. سازمان ملل متحد با انتشار گزارش 3 ماهه دبیرکل این نهاد در مورد وضعیت افغانستان میگه نشست‌های مختلف طالبان بی‌نتیجه بوده و مقامات مسلحانه این گروه‌ها هم تهدیدی علیه قلمرو طالبان مقاومت مسلحانه این گروه هم تهدیدی علیه قلمرو طالبان ایجاد نکرده. در این گزارش با اشاره به 3 نشست مخالفان طالبان در شهرهای مسکو، دوشنبه و وین در اواخر پارسال آمده که این نشست‌ها فاقد انسجام برگزار شده و مخالفان طالبان مواضع پیشینشون رو تکرار کردند. ارزیابی دبیرکل سازمان ملل میگه طالبان ظرف 2 سال و نیم گذشته اگرچه در تحکیم حوزه‌های سیاسی، امنیتی و اقتصادی تلاش کرده، اما در سایر عرصه‌ها از جمله فراگیر شدن نهادهای تصمیم‌گیر و حقوق زنان هیچ پیشرفتی حاصل نکرده. همکارم خادم کریمی اینجا در استودیو با ماست. گزارش مفصلیه دیگه مربوط به 3 ماهه گذشته، چه نکات دیگری جلب توجه میکنه درش؟ به 2 نکته‌ای که میتونه حتی هشدار دهنده باشه اشاره کرده، ای که یک تعدادی مدارس دینی که طالبان از او به نام مدارس جهادی یاد میکنه و بیش از 7000 رسیدن، یعنی فقط بیش از 7000 مدرسه را طالبان پس از اینکه روی کار آمده تا کنون ایجاد کردن و در عین حال ملا هیبت الله فرمان داده که فرمانش تا آخر سال قبل اجرایی شده که 100,000 آموزگار دینی در مدارس دینی استخدام شود که از او جمله فقط 9000 در قندهار، جایی که خود ملا هیبت الله مستقر استخدام شده. به همین ترتیب در گزارش آمده که تعداد زندانیانی که در زندانهای طالب به سر میبرند به 19,000 نفر رسیده که تقریبا هیچ دسترسی به خدمات حقوقی و سایر حقوقی که زندانی ها از او بر اساس کنوانسیون های بین‌المللی برخوردار هستند اینا نیستند. مورد دیگه ای که اشاره کرده ای که طالبان اگرچه تلاش کرده که در عرصه های مثل امنیت، اقتصاد و عرصه های سیاسی تحکیم کنه حکومت خود، اما در برخی موارد همچنان دچار اختلاف هستند، از جمله بر سر کنترل درآمدهای ناشی از مواد مخدر. خب ما میفهمیم که بخش زیادی از فرماندهان طالبان درگیری قاچاق مواد مخدر هستند و اساسا شورششان در 20 سال گذشته یک بخش زیادش تامین شد از درک همین تجارت. در عین حال گفته شده که مخالفان طالبان سازماندهی ندارن، انسجام ندارن و تمامی نشست هایی که تاکنون انجام دادن، اشاره شد در خبر، بی‌نتیجه بوده و غیر از او مواضع تکراری قبلی که قبلا مخالفان طالبان در نشست های مختلف گفته چیز دیگه اضافه نکردن. حالا عملا دیفکتو طالبان تقریبا تمام قلمروی افغانستان رو تحت کنترل داره دیگه، کم و بیش. حالا میزان کنترلشون بر بعضی نواحی ممکنه مورد سوال باشه، ولی قدرت اصلی اونها هستن. گروه‌های دیگری که هیچ قلمرویی در کنترل ندارن، بدون اون چقدر میتونن مشروعیت طالبان رو به چالش بکشن؟ واقعیتش اینه که چی گروهی مستقر در افغانستان که حاکمیت خود مستقر کرده و چی اپوزیسیون به دلایل مختلف مشروعیت ندارن. اول طالبان با یک روش غیر مشروع حکومت به دست گرفتن، در واقع تصرف کردن که در ادبیات دینی خودشان از او به عنوان تقلیب استفاده میکنه. یک از راههای کسب مشروعیت حاکمیت در شرع اسلامی
و در کنارش امیال طالبان قانون اساسی ندارن، هیچ سازوکاری که بتونه بر مبنای او یک حکومت مشروعیت حقیقی را داشته باشه ندارن. تنها استدلالشان اینه که ما مشروعیت مردمی داریم، بر اساس شرع و سنت افغانستان حاکمیت میکنیم که این هم یک دروغ بزرگ است، به خاطر که اول همه مردم افغانستان چنان تفسیری که طالبان از شرع و دین دارن را ندارن و فرض محال حالا اگر امیال یک انتخابات سراسری برگزار شود، یک همه‌پرسی برگزار شود، طالبان با اختلاف بسیار زیاد شکست می‌خورند. خود سازمان ملل هم انتقادات زیادی برش هست که در مواردی میگن همراهی کرده با طالبان. چقدر این اتهامات درسته واقعا؟ خب واقعیتش اینه که سازمان ملل نهادیه که نهاد اجرایی نیست. بخش زیادی از پالیسی هایی که قدرت های جهانی در خصوص کشورها در منازعات مختلف در سراسر جهان اعمال میکنه در او نقش و دخالتی نداره و در حد ممکن تصور من یک در برخی موارد خصوصا در خصوص افغانستان تلاش میکنه که به جنبه حقوق بشری ماجرا بیشتر توجه کنه. دقیقاً همون اتفاقی که در جنگ اسرائیل و حماس افتاده در غزه در خصوص افغانستان هم اینطوری است. به خاطر چی؟ به خاطر که سازمان ملل به صورت مداوم در گزارش‌های خود تاکید میکنه که دست کم بیش از نصف جمعیت افغانستان زیر خط فقر، میلیون ها کودک در عملا در معرض سوء تغذیه است و حتی میلیون ها نفر عملا گرسنگی تهدید میکنه، این زندگیشان را تهدید میکنه. بنابراین در چنین در دل چنین بحران انسانی و بشری طبیعی است که سازمان ملل به عنوان یک نهادی که سعی میکنه موارد حقوق بشری در سراسر جهان نظارت کنه خیلی به دنبال این باشه که مخالفین طالبان چی میگه یا خود طالبان چی میگه یا کشورهایی که سعی میکنن با طالبان در تعامل باشن یا سعی میکنن طالبان را تغییر بدن اونا چی میگن. بیشتر توجهش بر سر این است که وضعیت حقوق بشری در افغانستان و وضعیت بشری در افغانستان بهبود پیدا کنه. به او خاطر دیدگاه‌هایش هم در امیر اساس و برخی موارد متهم میشه به اینکه به هر حال از طالبان حمایت میکنه یا برای طالبان لابیگری میکنه. ممنونم از تو خادم کریمی همکارم اینجا در استودیو با ما. و ممنون از شما که ما رو در این بخش از برنامه 24 همراهی کردید. برنامه رو با تصاویری زنده از مقر سازمان ملل متحد و نشست خبری ریاض منصور نماینده تشکیلات خودگردان فلسطینی در سازمان ملل به پایان میبریم.